درود و سپاس فراوان به همه شما اخلاصمندان کلامی بده هواداران شعر ناب تاجیکی. در حاشیه 33 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان طبق دستور و سفارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان تصمیم گرفته است که ملاقات واخری را با اهل ضیا، با شاعری نویسندگان دایر نماید، نه تنها در دوشنبه بلکه در شهر و ناحیه‌ها و ولایت‌های جمهوری. ما آغاز کردیم از شهر دوشنبه و این ادامه دارد و در همین شب و روزی که در جهان معاصر مبارزه‌های شدید اطلاعاتی تاثیررسانی به تاریخ تمدن و برخورد بسیار شدید تاریخ تمدن است، برگزار کردن چنین ملاقات و واخوری‌ها با اهل ضیا، با شاعر نویسندگان امری ضروری است و دلی مردم با آینده درخشان، با آینده بسیار خوبی تاجیکستان محبوب گرم کردند. توسط همین گونه ملاقات و واخوری‌ها، توسط وصف ستایش وطن محبوب بهتر و خوبتر است. و این نوبت ما استاد کمال نصرالله، شاعر خلقی تاجیکستان، برنده جایزه دولتی به نام ابوعبدالله رودکی را دعوت کردیم تا با شما روبرو باشد، در سوال و جواب باشید، از شعر و از اشعار ایشان بهره‌ور گردید. و طوری که می‌دانیم استاد کمال نصرالله یکی از بهترین شاعران وطنسرای ما، وطنسرای ادبیات تاجیک است و در برابر ایجاد شعر چند سال آخر است که با پژوهش بسیار خواندنباب دست دادند از ادبیات، از اشعار ادبیات معاصر تاجیک است. هم قلمان سخن میگویند، اندیشه میگویند و این کمی در کم است که در ادبیات شاعران هم مشغول ایجاد شعر باشند و هم با پژوهش. و خوشبختانه امروز چند تن از شاعران ما هستند که با این پژوهش شعر دست میزنند و شرح و توضیح اشعار هم قلمان خود را منظور خوانندگان میکنند. مولانا عبدالرحمن جامی میگوید که شعر آب است ز سرچشمه دل که کند باز به دلها منزل. واقعا هم شعر اصیل، شعر حقیقی وقتی که از دل جوش میزند باز به دل میشیند و اشعار استاد کمال نصرالله نیز از عمق ایجاد است، از دل جوش میزند و به دلها راه مییابد. و این است که امروز ما باز با استاد روبرو هستیم، از اشعار ناب کس بهره‌ور میگردیم. و استاد کمال نصرالله در یک غزل وطن میگوید که مرد را قلعه وجدان وطن است، طفل را ناوک پیستان وطن است، تشنه را کاسه آب دم مرگ، گشنه را یک لبک نان وطن است. وصف ستایش وطن یکی از سمت‌های اساسی اشعار استاد کمال نصرالله است که حالا ایشان در این باره خودشان باز ابراز می‌دارند، شعر می‌خوانند و با کفگویی‌های صمیمی شما استاد کمال نصرالله بر روی صحنه می‌خوانند. گفتم وطن چمن چمن این انجمن شکفت، گفتم وطن چو گل به لبانم سخن شکفت، گفتم وطن وطن همه دشت و دمن شکفت، امید من محبت من در وطن شکفت. یعنی چنانه که دولت سفر معاون وزیر فرهنگ جمهوری تاجیکستان، یک از شاعرای بسیار شایسته امروزه ما گفتن این محفل به پیشواز جشن مبارک بهترین پدیده تاریخی ما استقلالیت دولتی تاجیکستان بخشیده می شود و طبیعی است که ما هم همین موضوع بیشتر پیگیری میکنیم. اون چی میخوام اول گفتن این است که شعر برای ملت ما یک ظهورات عادی بدیعی نیست. شعر خجسته‌ترین پدیده معنوی در حیات ملت ماست. شعر هم علم است، هم دانش است،
هم صنعت است، هم هنر است. تمام علم‌های و فرهنگ‌های و اندیشه‌های و حتی دین‌های و همه را فرا می‌گیرد. در شعر بزرگان گذشته ما همینطور است. همینطور شاعر دانشمندی همه ساحه‌ها باید باشد. او باید که طبیعت شناسی خوب داند، او باید که گیاه شناسی خوب داند، او باید که از اسرار سنگ‌های و کوه‌های از همه چیز آگاه باشد، او باید تاریخ نقض داند، او باید فلسفه خوب داند. شاعر یعنی که شعر ما اصلا یک ضرورت بدیهی نیست. اول علم است، برای اینکه اندیشه است، بعد بدیعیت است و با همه چیز دیگر. تمام صنعت‌های دیگر از موسیقی سر کرده تا خوب مجسمه سازی تا تمام صنعت‌هایی که هستند در شعر جنبه خودشون یافتگی هستند. بنابر همین مقام شعر در بین ملت ما همیشه بلند بود هست. شعر گفتن، بوسه کشیدن در بیاض زندگی است، آیه نیکی سرودن در نماز زندگی است. شعر گفتن با طهارت رو به حق آوردن است، با جسارت، با حرارت رو به حق آوردن است. یعنی که شعر برای ملت ما، شعر این سوگند است، این نیایش است، قسم است. همه بلندترین کلامی هست که انسان رو به رو با کیهان و سپهر و خداوند و رو به رو با انسان ابراز می دارد. برای اون میگم که مقام شعر در فرهنگ ما، معنویات ما بلندترین است. شعر گفتن، گریه کردن، شعر گفتن، خنده کردن، از سرشک مادر زار سینه را آگنده کردن، از دل تا دل رسیدن، بسمله در خون تپیدن، اشک‌های آدمان را از کنار راه چیدن. شعر گفتن، سر نهادن، شعر گفتن، ناله کردن، کودک نوزاده را تا سحر 100 ساله کردن. در سری درد جماعت تا سحر بیدار بودن، در کنار طفل گریان علیه مادر سرودن. باری 100 افتاده را به سخن بر دوش بردن، در نبرد روزگاران داده جان خود نمردن. در شب سرد زمستان بر غریب در کشودن، آخرین نانی که داری با کسی تقسیم نمودن. همین از شعر، آخرین نانی که و شاعر، شعر اصیل و شاعر اصیل همین است. آخرین نانی که داری با کسی تقسیم نمودن. و امروز مقدس ترین واژه برای ما البته وطن است و شیرین ترین واژه، همین واژه‌ای که پر از تصویرهای زیباترین است. کدام واژه است؟ تاجیکستان. تاجیکستان. من در این موضوع بسیار شعر گفتم. وقتی که تاجیکستان میگوید در همین صدا هم چهچه بلبل است، هم نوای آبشار است، تمام منظره است. این واژه در خودش اونقدر تجسم زیبایی ها و فرهنگ ها دارد که من دیگر واژه نمیدونم. تاجیکستان. آب و نانم، جسم و جانم، آرمانم تاجیکستان. آستانم، آسمانم، بیکرانم تاجیکستان. اولینم، آخرینم، آخرینم، آذرینم، چون قسم سوگند عالی در زبانم تاجیکستان. آب و خاکت در وجودم، روح پاکت در وجودم، ریشه دارد هر گیاهت در روانم تاجیکستان. من همه خون گشته و پوشیدم خود را که باشم رمز عشقت، نخل یک سر ارغوانم تاجیکستان. حکمت و آداب و فضل خلق آگاهت پناهم، رادمردی نیاکانت به جانم
توجیکستان. گر کسی از تو گریزد روز سختی، روز ماتم، با تو مانم، با تو مانم، با تو مانم توجیکستان. من به هر یک باره سنگین تو هم سینم، من به هر یک رود پاکت هم روانم توجیکستان. آریانای بزرگ از دستی دریغا، من سری هر صخره با ننگ تو مانم توجیکستان. لباس ما لباس عادی نیست. لباس ما تمام نقش و نگارهای سوزنه های اون هر چیزی که با دستای مثلا مادر سوزنی کرده می شود و ایجاد می شود، اینها چیزی عادی نیستن. این کرته چکن همین خیلی یک همین گلزار در متا نیست، یا که ادرس یا که اطلس. اینا همه رمزهای هستن که رمزهای آسمانی و کیهانی. شما میدونید که متاسفانه ما همین در همین ساحه کم پژوهش‌ها داریم که مردم فهمن هر یک نقشی که هست در همین فرض کنیم کرته چکن، کرته مثلا زردوزی هایی که مثلا در کرته ها یه عروسی میکنن مادران ما، شما میدونید که اینها همشون اساس علمی، همشون در اساس کیهان شناسی، همشون از علم نجوم آمدن. میفهمید اینقدر اینها چیزی عادی نیستن. همین یک پیراهن بانوی تاجیک، مادر تاجیک، این یک کتاب معلومات درباره کیهان است و امروز خوشبختانه در زمان احیای نوین خودش برقرار کردن دارد همه این چیزها را. و این لباس ملی ما، من خیلی دیگه گپم در همیشه گفتم، لباس بانوی تاجیک اید است، زی فرهنگ بلند ما نوید است. همه پیغامی ارژنگ است بینگر، هنر در جلوه رنگ است بینگر. چکن خود عکس کیهان و سپهر است، چکن امواج عکس عشق و مهر است. نه تنها این همین پیراهن ماست، جلوی ننگ و فرهنگ من ماست. ببین تیر و کمان اطلس ما، ببین فیض عیان ادرس ما، شکوه فیض حسن آسمان است. لباس ما همین تیر و کمان است. فروغ زرحل خورشید دارد، هزاران جلوه امید دارد. ببین از زرحل زردوزی ما، نما و جلوه پیروزی ما. در آن امید ملت ارمغان است، فروغ دیدگان مادران است. نشاط گرمی دستان مادر، هزاران حسرت و ارمان مادر. به هر یک نقش خاصه رنگ دارد، به هر یک رنگ صدها ننگ دارد. همه احسان و شان ملت ماست، شکوه عکس جان ملت ماست. در آن عکس فرید دنیا هویداست، فلک با گنبد مینا هویداست. کوههای توست ایمانم، چشمه های توست چشمانم. دانه ریگی زرفشاند، ریزه سنگی بدخشاند. با تو مار دل و جانم، تاجیکستانم تاجیکستانم.
آن که روز با تو باشم شاد، مان که نامی من رود از یاد. نامی خود نامی تو را خوانم، تاجیکستانم تاجیکستانم. غم تا تو می خواهم گریزم مادرم، در بری دامانی تو خوابم نخیزم مادرم. جملتن چشم شوم یک چشم سرشاری سیریش، خطره خطره پیشی پای بریزم مادرم. از همه غم تا تو می خواهم گریزم مادرم. دورم از درگاهی تو، من دردی تو من آهی تو. نیستم عصای پیریت چی چیزم مادرم. وای بر من وای بر من، خاک ریزد بر سرم. بر سرت گر گنجی عمرم را نریزم مادرم. بر سرت گر گنجی عمرم را نریزم مادرم. یک سرودی الله یا ای دلت گهواره‌ای پاکی تمیزم مادرم. زندگی چون کودک آرام گیرد یک نفس، از سرودی جان فزای تو عزیزم مادرم. از سرودی جان فزای تو عزیزم مادرم. از همه غم تا تو می خواهم گریزم مادرم.
дар тӯли он садсолаҳо адабиёти мо тамоми марзҳоя убур кард, тамоми қуллаҳоя фатҳ кард. лекин тақдир миллати моя дар ин тӯли ин ҳазорсолаҳо он қадар саркӯб кард, он қадар ҷабрҳои хунина ба сараш бор кард, ки имрӯз аз он орёнои бузурге ки мегӯем, мисли ин ки як дил аз як ҷисми бузург Тоҷикистон мондааст, ана ҳамин дил аз нав мехоҳад иҳьё шавад, орёнои бузурга гашта ба даст орад. мефаҳмед, узви инсон мехелад. масалан ҷигар агар як порааш монад, вай гашта барқарор мешавад. дил агар бошад, ҳама узви инсон барқарор мешавад. ва ин беҳуда нест. имрӯз шоири ҳамин рӯз, олими ҳамин рӯз, шаҳрванди ҳамин рӯз вақте ки ба чашми худ мебинад ки миллати мо эҳёи дубора меёбад, аз маҳшавӣ нигоҳ дошта мешавад, ин як чизи оддӣ не. ин чӣ метавонад дар ҳамин маврид бетараф бошад? хусусан шоир агар виҷдон дошта бошад, агар дар хунаш хуни тоҷикӣ, хуни ҳамин шариёни ҳамин сарзамин бошад, чӣ гуна метавонед пешгоми ана ҳамин худшиносии миллӣ, ваҳдати миллӣ набошед? ва воқеан шоирои мо имрӯз ҳамин кора карданд. хусусан шеъри мо пешгоми ҳодисот буд. шеър як чизи оддӣ нест. саҳми шоирои мо дар худшиносии миллӣ, саҳми шеъри муосири мо дар ягонагӣ, дар ваҳдати миллӣ, ман гумон мекунам ки кам нест. ва беҳуда нест ки пешвои миллата мо аз олимо, аз шоиро, аз илму адаб, аз китоб ҳамеша дастгирӣ мекунанд. ва дар аввалин вохӯрии мулоқоти пешвои кишварон вақте ки ба сари кор омаданд, дар душанбе рӯзи дуюм бо адибо ва олимо буд. маънеш ки аз домани хират доштанд. ва имрӯз мо эҳёи навини Тоҷикистона худамо мебинем. вақти он омад ки ман аз умқи ҷон хезам дигар, ҳамчун хуршеди дурахшон аз равон хезам дигар, чанд андар тарси худ ғарқида ларзидан чӯ барг, бо ҳарорат, бо ҷасорат з остон хезам дигар. марг агар ояд, бубинад марги худ дар суратам, ман чӣ мардам? мон ки сар бар осмон хезам дигар, тарки ин ҷисму низору хору беқимат кунам, орро парчам кунам каз ориён хезам дигар. раҳми ман шуд душмани ман, зери пояш афканам, нест бодо нотавонӣ. комрон хезам дигар, то амон ёбам дар ин дунёи дин, аз кину ҷаҳл бар дифои шаъну нангам биамон хезам дигар. чун намурдам зистам бо ҷабрҳои асрҳо, аз набарди хеш бо худ қаҳрамон хезам дигар. барги ман гар ман чунин хору залилам, ҳар палид по гузорад бар сарам, ман ҷон ба ҷон хезам дигар. вориси он сарбадорон тухмаи бумуслимам, ҳамчу ҳофиз аз сари кавну макон хезам дигар. рустаму суҳробу ширак дар вуҷудам зиндаанд, бори дигар ман ба нанги номашон хезам дигар. гар палиде по занад бар сар, маро шармандагист нанг дорам, ор дорам ҷонфишон хезам дигар. ҳайфи ман гар заррае ҳастам залилу хору зор, парчами адлам ба каф, чун ковиён хезам ба каф. родмардиву футуват дар ҷаҳон моли ман аст, як ҷаҳони дигаре аз ин ҷаҳон хезам дигар. он ҳазоронсола таърихам гувоҳ аст. эй башар, ман ба ҳифзи халқи мазлуми ҷаҳон хезам дигар. хайрхоҳу некбину сулҳпарвар тоҷикам, мисли наврӯзам ба некӣ гулфишон хезам дигар. бо сада бо меҳргону тиргонам то абад, баҳри сулҳи ҷовидонии замон хезам дигар.
با پیام آب پاکی ملت نیکومنیش با سلام و با کلام تاجیکان خیزم دیگر وقتی آن آمد که من از عمق جان خیزم دیگر همچو خورشید درخشان از روان خیزم دیگر. در همه پولیزهای ملت من عشق می روید، محبت می شکوفد. در همه پولیزهای میهن من خنده می کارند، مردم خنده می کارند، بعد باران محبت می شوند، بر سر این کشته می بارند تا که روید عشق، روید عشق، روید عشق. در تمام مرزهای میهن من در نمای سبزه و گلها خنده می روید. هر گیاه و برگ، هر نخل و نهال در طلوع آفتاب خنده افشان از صفا آگنده می روید. صبح در اینجا در مهر و صفا بگشاده است، صلح آغوش وفا بگشاده است، حکمت آزادگان دست سخا بگشاده است. آسمانش خیمه های راز دارد، مرغ خیر اندر سمایش جلوه پرواز دارد. باد اندر غیژک هر شرشره از محبت ساز دارد. آفتابش میکند اظهار عشق، سنگ هم آواز دارد. در دیار من راستی با قد مردان الفت است، شاخه هر نخل دستی همت است. باور است اینجا عصای دستی پیران. در دیار من از لب هر رود میریزد تراوت، در لب هر غنچه میخندد سعادت. قامت مردان درختی باور است، چشم زنها چشمه نور و فر است. آبشار اینجا نوای عشق دارد، هر گیاه اینجا نمای عشق دارد. در دیار من باد میبافد سحر بر پیشواز روز کوکلان آبشاران را. ابر میشوید به آب رحمت خود گردهای روی تاران را، غصه های انتظاران را. در دیار من درد و غم را آنچنان در دل گدازش میدهند تا که اندر پیکر رقصیده میشود شادی. در همه پالیزهای میهن من هر گلو هر سبزه دارد در نمایش مژده آزادگانی، پیک آزادی. در دیار من همیشه 4 فصل سال میتابند، در یک فصل 4 فصل سال عاشق این میهنند، زینجا نمیخواهند رفت. در همه پالیزهای میهن من عشق میروید، محبت میشکوفد. در تمام مرزهایش اون چی میکارند عشق است. اون چی از این کشته ها بر دست میآرند عشق است. تشکر.
یافتم یارانی خوش سوق و نظر ای درختی دوستی سرسبز باش هر بهاران ها بهارانی دیگر زنده باش ای دوستی دیری نه هر بهاران ها بهارانی دیگر در بهاران ها بهارانی دیگر ترنه شود افتاده تر دولتی ما را خدایا زندگان ها بهاران ها بهارانی دیگر آدمی با آرزوها زنده ها بهاران ها بهارانی دیگر ها بهاران ها بهارانی دیگر ترنه اندرین مرز مقدس سرزمین زندگانی ما و تو خود سرحدیم. آیا تو میدانی من همیشه خیش را میداشتم در آخرین لحظه در کنار سرحد ممنوعی ممکن نیست. اون چنانی که رسم بر ورطه خوف و خطر
اون چنانه که رسم اندر لب جر، من همیشه خیش را می داشتم در آخرین لحظه، در خط ممنوع آخر ناگزیر، همچو در میلی تفنگ تیر. من نمی کردم عبور از سرحد آداب، من نمی کردم عبور از پیکر انصاف. اون طرف دریای آدم ناگذر، دست نارس اون طرف مانند کوه قاف. اشک سوزان، اشک جوشان، اشک سوزان، اشک جوشان را به چشمانم نگه می داشتم. داد و فریاد و فغانم را زیر دندانم نگه می داشتم. من خودم را بر علیه جمله خواهش های خیش با همه طغیان حرص نفس و جان ریش از طلب می داشتم. رازهایم را که ممنوع است تا افشا شوند، با ارادت زیر لب می داشتم. من همیشه خویشتن را تا دم آخر در کنار سرحد انصاف و عار، در ستون قامتم با ننگ می آویختم، همچنان در ته دار. آه من زندان و زندانبان صدها امر و ارمان، آرزوها و هوسها در تن خویشم، چونکه اصلی سرحد اندر میهن خویشم. پیش این سرحد که میگویم سرحد یک خانه یا یک سرحد یا که سرحد یک ملک، حتی سرحد یک کشور پرقدرت هیچ است. چونکه این سرحد اگر از بین رفت، سرحد دیگر نمیماند. جمله سرحدهای دیگر میروند از بین. درک کردی عاقبت ای دوست، هر یکی ما سرحد خویشیم و سرحدبان خویش، بلکه سرحدبان اصلی زندگانی و جهانیم. هر یک ما زندگی و سرحد آن را جاودانه پاسبانیم. سرحد اصلی جهان این است، گر نمیدانی بدان. سرحد انصاف، سرحد وجدان، سرحد ایمان. درک کردی ما و تو خود سرحدیم اندرین مرز مقدس سرزمین زندگانی. مرزهای دیگر دنیا بدون مرز ما معنا ندارند. آدمان به مرزهای عدل خود فردا ندارند. دوست می‌دارم که گرگان از پی آهو دوند و در نیابند. دوست می‌دارم که آهو زنده ماند. دوست می‌دارم که با شاخ بزرگش گاومیش شیرهای حملگر را افکند، از خود افکند، خود را رهاند با تن خونشار از چنگال شیران. دوست دارم عشق پیچان را، گلی عشق پیچان در نظر، دوست دارم عشق پیچان را که چوب خوش را هم می شکوفاند به آغوشش گرفته. دوست می دارم که موران در صف ناجدا و متکای یکدیگر با هم روان باشند. دوست می دارم که ریزد نور و سور از چشم مردم. دوست می دارم جوانان با خیرت، پیران جوان باشند. نفرت من باد، نفرت من باد بر صدای تیر و توپ، آوای جنگ که سرشت دوزخیان می براید، همچنان که از بطن عقرب. دوست دارم نان سوزان تنور مادرم را، نان گرم و کاسه آب و منی خوشبخت، صوفه مادر که والاتر بود بر من از هزاران تخت. گرز من پرسند چیست؟ گرز من پرسند چیست؟ بهترین منظر در این دنیا که داری دوست. خواهم گفت مادر و طفلی که دستی هم گرفته در بلور حوله نور محبت رسپارند. مادر و طفلی که با هر یک قدم، با هر نفس در زمین ها عشق میکنند. در پناه مام طفل و در پناه طفل مادر بر جهان امید می آورند. بال افشانی مرغان هوا را دوست دارم تا که با این پرپری بال محبت این هوای روزگاران را از کدورت تازه دارند. دوست می دارم که مردم وقتی کشت بر زمین ها خنده کنند.
دوست می‌دارم که مردم خنده چینند. دوست می‌دارم که مردم بهترین سوغا به هم دیگر خنده آورند. دوست می‌دارم که روس و چین و امریکا و هند یکدیگر را دوست دارند. دوست می‌دارم که گرگان از پی آهو دوند و در نیابند. دوست می‌دارم که آهو زنده ماند. نصرتی من حسرتی من شهر ارمانم دوشنبه با تو بودم با تو هستم با تو میمانم دوشنبه تو که آید گل فشان شد وقتی تو از نو جوان شد چهره خوشبختی من روی خندانم دوشنبه تو که آید گل فشان شد وقتی تو از نو جوان شد چهره خوشبختی من روی خندانم دوشنبه چهره خوشبختی من روی خندانم دوشنبه شهنشانم جانی تو جانم دوشنبه شهنشانم جانی تو جانم دوشنبه در لبم همچون دعایی در دو چشمم زیایی در لبم همچون دعایی در دو چشمم زیایی متکای هستی من قصر ایمانم دوشنبه متکای هستی من قصر ایمانم دوشنبه دوشنبه با تویم هر لحظه اما باز پزمانم دوشنبه با تو بودم با تو هستم با تو میمانم دوشنبه با تو بودم با تو هستم با تو میمانم دوشنبه با تو بودم با تو هستم با تو میمانم دوشنبه عشق را باید چراغی راهنما کرد. عشق را باید ستون خانه ها کرد. عشق را باید هوا کرد. ورنه دل این شیرماهی نحیف در کنار مرده آب سینه ابگار مرگ را آغوش خواهد کرد. ورنه روح این پرشکسته مرغک ناچار اندرون این قفس این سینه بیمار زهر غم را نوش خواهد کرد. عشق این خضری همه دور و زمان این یگانه خیرخواه و نیک بین و خوشنفس بتواند وارهاند ماهیان را از دم مرداب مرغکان را از قفس. عشق برگرد. من تضرع میکنم از ماورای شیشه های اشک از ورای سیمبند چین پیشانی عشق برگرد. ای بلورین دست نیکی عطر افشان دست خیر ای درود پاکی دستان پر احسان خدا. عشق را باید رها کرد.
در تراوت‌های گلها او نهان است. او نهان در حسرت برگ خزان است. در درخش حسرت‌آمیز نگاه نازنینان، در گداز درد ما در عمق جان است. چون عصا باید ورا بر دست کوران داد، چون ارادت بایدش بر ناصبوران داد، چون امیدی واپسین بر ناامیدان. با همین دارو که عطر ایزدی دارد، دردهای بی‌دوا را میتوان آخر دوا کرد. بال و پر باید بدو بخشید، با پرستو، با کبوتر، با عقابان آشنا کرد. تو براو عشق گو، بینگر چگونه پاک میگردد هوا، مرغا همه پرواز میگیرند. تو براو عشق گو، بینگر چگونه گل تبسم میکند، سی برگه میرقصد، میرود ارغوش باران، نکدی شب باده پرپر میزند، شهپرک‌های هوس‌ها میپرند در هوای روزگاران. عشق را باید صدا کرد، عشق را باید ستون خانه ها کرد، عشق را باید دینی راهنما کرد، عشق را باید خدا کرد. عشق یک مفهوم بسیار مرکب است، بلند است. من یک وقتا در جوانیم رساله عشقی ابوعلی سینایی خوندم. این عشقی که ما شما میفهمیم، در پیش اون عشقی که در اونجا معنی داد عرفانی دارد، یک زینه، یعنی عشق به سه زینه تقسیم میشه. زینه همه بلندترینش به هر کس دسترس نیست، ولی مبینش همون عشق عرفانی. زینه سیومش عشقی که عشق زمینی در همون زینه سیم با سه زینه است، هم آخرین است، همون عشقی که ما شما میفهمیم. یعنی که مناسبت مرد و زن و همین چیزها. البته ما شما میتوانیم عشق به قله‌های بلندتری رسانیم اگر واقعا به قدرش رسیم، به پوکش رسیم. عشق همه هدفش، همه اولیترین پیامش پاکی است. وقتی که در انگشت تو خورشید نگین است، وقتی که ته پای تو در رقص زمین است، اون لحظه که جولانگه تو چرخ برین است، این معجزه عشق است. بله، عشق همین است. وقتی که چون مرغان بپری سوی فلک ها، وقتی که به تو راز بگویند ملک ها، شب ماه و سحر شمس تو را حسن جبین است، این معجزه عشق است. بله، عشق همین است. اون لحظه که از خود برهی، برق زنی، برق در اشک تو اندوه جهان غرق شود غرق. اون لحظه که دین عشق بود، عشق تو دین است، این معجزه عشق است. بله، عشق همین است. وقتی که تو بی پیسه و دارای جهانی، بی پیسه بی پولانی، وقتی که تو بی پیسه و دارای جهانی، وقتی که تو بی منصبی و میری زمانی، دارایی دنیا دل پاکیزه زکین است، این معجزه عشق است. بله، عشق همین است. وقتی که همه خوب، همه پاک و مبراست، وقتی که شب روزتر از روز مجلاست، وقتی که دل جلوگه امر یقین است، این معجزه عشق است. بله، عشق همین است. فرعون و سلیمان جهان پیش تو هی جان، بسیار و کم و سود و زیان پیش تو هی جان، سر بر فلک افراخته پایت به زمین است، این معجزه عشق است. بله، عشق همین است. استخوان‌های تنم را غنج کرده، اسکلتم را به هم آورده، خود را از سر نفس ساخته، من به دنیا می برایم، خویشتن را سرفراز و ساز و بردم، در کنار صحنه‌های روزگاران می نمایم. کس نمی داند که در جانم چی درد است،
کس نمیداند که در جانم چه درد است، در رگ و پیوند و وجدانم چه درد است. من همیشه سربلند و شاد و فیروزم، از وجودم وارهانیده خودم را. سوخته در مغز جانم درد و غم را، خنده در لب چون گلی آتش پرافشان، مثل گلخن خودفروزم. یک نمود اظهار القای ارادت هاست، رونمای این چنونی من و نمای من، نمای احترام من به خویش است در کنار سرزمین من. و نمای من برای دیگران نیست. من باید آبرویم را به پیش خود نریزم. من باید داشته از متکای قامت اخلاص و ننگ خود به پیش خود بخیزم. در سری ننگ و ارادت من ز پا افتم، نمی افتم ز شانم، از غرورم. من سپر دارم علیه مرگ در جان صبورم. گر تهی دستم ندارم هیچ چیزی، سور دارم یک دل پور، یک سر مغرور دارم. و نمای من هر آینه، و نمای من هر آینه، و نمودم نیست کوششی وارستن از حبس درون، از درد خود، از مغز خون است. کوشش مردانه روی پا ستادن اندر این دهر نگون است. هر نفس، هر لحظه، هر آنم همچو یک گل، همچو یک نور نوازش از شعاع آفتاب، همچو یک موسیقی آب روان جو، همچو یک شب باده و یک نکهت هلبست. و سهارا در نهادم خنده کرده، دردها را از وجودم رنده کرده، خارها را از تن از پیراهنم کنده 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 کرده. ناامیدی را به بین مردمان شرمنده کرده. می برایم در قطار این همه گلها، درختان، مرغکان، سینه را از آرزو آگنده کرده. در تنم پیراهن عشق است، شهپرک های هوس رنگی برنگ می پرند از دیدگانم. مرغکان واژه های عشق چه چه می زنند روی برگان لبانم. زندگانی رنگ می گیرد به رنگ آرزوهای روانم. نیستم من در جهان، من خود جهانم. می برایم هر سحر از عمق خود، همچنان خورشید از عمق افق، همچو چشمه از کنار سنگ، همچو گل از خاک با صد رنگ. می برایم صد عزلت را شکسته از سر ننگ. امنیت سرزمین ماست، نوری حق رهنما در جبین ماست. این وطن مهنی راستین ماست، این وطن مهنی راستین ماست. گل پیشان کشوری نازنین ماست، گل پیشان کشوری نازنین ماست. امنیت
هستی من شکوفون، عمر چمان چمان بود، زیرا که در وجودم عشق تو ای وطن بود. ایمن ز سحر جانم وارسته از وسم بود، تومار من همه عمر یک واژه وطن بود. جسمم چو قلعه ننگ پادار و بی شکم بود، زیرا سپر همیشه در جان من وطن بود. دنیا بهشت گلریز در دیدگان من بود، زیرا جلوی قدسی در دیدم وطن بود. داراترین دارا نادارتر ز من بود، زیرا به دار دنیا داراییم وطن بود.